این سلول سوختیه، اینا پلاتینن، اینجا هاش دو میاد، اینجا او دو میاد، اینجا هم قشای مبادله کننده است. های سه های مثبت هیدرونیوم. آیا همیشه هر کاتودی دیدی کاهش پیدا میکنه، هر آنودی دیدی کاهش پیدا میکنه؟ پلاتین مگه فلز نجیب نبود؟ پس همیشه آنود و کاتود خودشون اکسایش و کاهش پیدا نمیکنن. آنود محل اکسایش، اونجا اکسایش رخ میده. اینجا آنود پلاتینه اما هیدروژن توش اکسایش میشه، اینجا کاتود پلاتینه اما اکسیژن توش کاهش میشه. پس این عبارت اول عبارت غلطیه. یا آقا دمت گرم یا زهرا، تا این لحظه بگم آنود اکسایش کاتود کاهش. حالا بعدی رو نگاه کن، میگه تو سلول الکترولیتی آنود اکسایش و کاهش نمییابد. آقا میگه تو سلول الکترولیتی دیگه اینجوری بود دیگه، تو سلول الکترولیتی کتاب گفته بود سلول الکترولیتی آنود و کاتودش از جنس گرافیتن و در واکنش شرکت نمیکنن. بازم حواست نیست، این فرایند حاله، فرایند تولید آلومینیوم، فرایند حال، جریان مستقیم. اینجا آل دو سه، اینجا آلی که میاد پایین مذابه، این کاتود از جنس گرافیت، اینم آنود از جنس بازم گرافیت. عذر میخوام. حالا چیکار کن؟ ابتدا به ساکن آل سه بار مثبت سه تا الکترون میگیره میشه آل، آلومینیوم استخراج میشه، اکسیژن میاد اینجا او دوباره منفی، اکسایش میشه میشه او دو به اضافه چهار تا الکترون. انتظار داریم ما تو فرایند حال او دو تولید بشه، اما امان از این اکسیژن واکنش پذیر که تیغه گرافیتی یعنی کربونی رو میخوره سه او دو میده، یعنی سی به اضافه او دو میشه سه او دو. یعنی در سلول های الکترولیتی اینجوری نیستش که آنود و کاتود در واکنش شرکت نکنن. گفته آنود و کاتود در سلول الکترولیتی اکسایش کاهش نمیشون، چرت میشون. در فرایند حال بگو سی وارد واکنش میشود. چی میخواین دیگه؟ دیگه جای خفندر از اینا ها؟ در سلول سوختی، در سلول سوختی پی تی واکنش نمیدهد. بریم بعد. گفته در سلول گانیونی، گانیونی در سلول گالوانی الف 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 که آنیونا میرن به آنود، کاتیونا میرن به کاتود. بچه میگه در سلول گالوانی آنیونا به سمت آنود، کاتیونا به سمت کاتود. همواره این دیگه درسته. دم معلم ها گرم. گفت خیر، در سلول سوختی اصلا آنیون نداریم. مگه سلول سوختی؟ وای چقدر خوبن. مگه سلول سوختی عزیزم، سلول سوختی اصلا آنیون نداره. خودش گفته قشای مبادله کننده هیدرونیوم اصلا آنیون نداره، نداره. این غلطه. می نویسم سلول سوختی اصلا آنیون ندارد. چی بگیم دیگه؟ گفته در سلول الکترولیتی دو الکترود درون یک الکترود قرار میگیرن که اغلب گرافیتی هن. بله جمله کتاب میگه تو الکترولیتی اون دوتا تیغا اغلب گرافیتی هن. آقا چطور رو باز میکنی؟ پس آنود همیشه اکسایش نمیشه، کاتود همیشه کاهش نمیشه. سلول سوختی در سلول الکترولیتی آنود و کاتود در واکنش میتونن شرکت کنن. آنیونا همواره به کاتود، کاتیونا به کاتود. غلطه، چون در سلول سوختی اصلا ما آنیون نداریم. مخلصی جانا؟ سومی لاکچری بود چکرتی. من فقط من خطی که خواهش میکنم آنود و کاتود گالوانی رو بگم. سلول سوختی آنودش پلاتینه، کاتودش هم پلاتینه، تو واکنش شرکت میکنن؟ نه نجیبن. ما چاکریم تو پل خودتی نیما. لاغر شدم. خواهش، اینا تو کنکور میاد عزیزم. کتابو باید حتما بخون. حالا یازده رو بر ما حل کنین، دوست دارین حل کنین؟ یازده رو بر ما حل کنین.
میریم سنگ تفریح میدیم. مفهوم آنود کاتود یعنی چی؟ گزسته چجوری درست میشه؟ گفته دست درست میشه غلطه، گفته دست گالوانی آنیون ها به سمت آنود